توی این سوال یه بلوک داده شده که نیروی P داره بهش وارد میشه. صورت سوال میگه اگه در نقاط A, B, C مقادیر کرنش رو داشته باشیم، مقدار 500,000 و 200 میکرون به صورت فشاری، اگر مدول الاستیته جنس هم 29 میلیون PSI باشه، مشخص بکنید که مقدار نیروی P چقدر هست و توی چه نقطه‌ای داره وارد میشه. و ضمناً بعد از اینکه این مقادیر رو حساب کردید، مشخص بکنید که اگه کرنش سنجی توی لبه‌ای که دیده نمیشه، یعنی اون لبه پشت این مکعب، جایی که ایکسش منهای 2.5 و زدش منهای 1.5، اونجا کرنش چقدر هست. خب برای اینکه پیدا بکنیم که محل اثر نیروی پی کجاست، ابتدا بریم مقادیر کرنش ها رو تبدیل کنیم به تنش. میتونیم از قانون هوک استفاده کنیم، سیگما برابر با ای اپسیلون، و میتونیم به این وسیله تنش ها رو توی نقاط آ و بی و سی پیدا کنیم. خب برم تنش رو توی نقطه آ پیدا کنم. تنش توی نقطه آ میشود 29 میلیون مدول الاستیسته ضرب در کرنش نقطه آ، یعنی ضرب در منهای 500 میکرون 10 به توان منهای 6. خب سیگمای آ به دست میاد مقدارش منهای 14,500 PSI. خب میتونیم مقدار سیگمای بی رو هم پیدا بکنیم. مقدار سیگمای بی هم میشه 29 ضرب در 1000 دیگه، 10 به توان 6 و 10 به توان منهای 6 رو نمی‌نویسم چون با هم ساده میشه، ضرب در 1000. خب سیگمای بی هم میشه 29000 و سیگمای نقطه سی هم میشه 29 ضرب در 200. البته اینها همه علامت منفی هم دارن چون کرنش ها به صورت فشاری است. 29 ضرب در 200 که میشود 5800 PSI. 29800 PSI. خب مقادیر تنش ها رو پیدا کردیم. خب حالا بریم سراغ محاسبه تنش توی نقطه A, B و C. برای اینکه تنش رو توی نقطه A و B و C پیدا بکنیم، من به تدریج تنش ها رو برای هر نقطه حساب میکنم. برای نقطه A، خب نقطه آ رو در نظر بگیرید. برای اینکه راحت تر بتونیم توضیح بدیم، من سطح مقطع رو از بالا میکشم. اگر این سطح مقطع رو از بالا بکشیمش، نقطه آ این گوشه قرار داره، نقطه بی اینجا هست، نقطه سی اینجا، و محور مختصاتی هم که داریم به این شکل، اینجا x، اینجا هم z هست و نیروی P تقریبا یه همچین نقطه‌ای وارد شده. خب محل اثر نیروی P این بعدش Z هست، این بعدش هم X هست. خب ابتدا لازمه نیروی P رو من منتقل کنم به مرکز. اگه نیروی P رو منتقل کنیم به مرکز، یک گشت آور به این شکل و یک گشت آور هم به این شکل خواهد داشت، به خاطر اینکه قرار نقطه B رو کامل تحت فشار قرار بده. الان هر دو تا گشت آورها نقطه B رو تحت فشار قرار میدن. خب پس اینجا من یه mx دارم و یه دونه هم mz دارم. مقدار mx چقدر میشه؟ مقدار mx میشود p ضرب در z، p ضرب در z، نیرو ضرب در فاصلش تا محور x ها، و مقدار my میشه mz میشه p ضرب در x، مقدار نیرو ضرب در فاصلش تا محور z ها. خب پس دو تا گشت آورها رو برای این نیرو خواهیم داشت اگر منتقلش بکنیم به مرکز سطح. خب حالا بریم سراغ نقطه آ. نقطه آ به خاطر نیروی P که به مرکز داره وارد میشه تحت فشار قرار میگیره. پس سیگمای آ که مقدارش رو داشتیم چقدر؟ داشتیم منهای 14500 برابر با، خب به خاطر نیروی P تحت فشار قرار میگیره، پس میشه منهای P تقسیم بر آ. منهای P به آ، مساحت رو داریم 3 ضرب در 5، پس 3 ضرب در 5. به خاطر گشتاور MZ، به خاطر گشتاور MZ نقطه آ تحت کشش قرار میگیره، پس به اضافه
گشتاور MZ مقدارش هست PX ضرب در خب فاصلش تا محور زد ها، این فاصله رو داریم چقدر؟ داریم 2.5 اینچ، یعنی نصف 5 اینچ ضرب در 2.5. این MC آیوم دارم سیگما مساوی MC آیوم رو می نویسم برای نقطه A تقسیم بر آی مومان اینرسی. خب مومان اینرسی حول محور Z میشه حول این محور میشه 1/12، 12ش میاد توی صورت، مخرجش میشه 3 ضرب در 5 به توان 3. خب برای این مال MZ. برای MX چی؟ برای MX نقطه آ تحت فشار قرار میگیره، پس منهای با گشتاور MX که مقدارش هست PZ ضرب داره خب فاصله آ تا محور X ها میشه این فاصله که میشه نصف 3 که میشه 1.5، پس ضرب در 1.5 تقسیم بر مومان اینرسی 1/12، 12ش میاد توی صورت، 5 ضرب در 3 به توان 3. این میشه مقدار تنش توی نقطه آ برای حالتی که نیرو رو منتقل کرده باشیم به مرکز سطح. خب میتونیم این عبارت ها رو ساده کنیم. من میام همه عبارت رو ضرب در 15 میکنم و به خاطر اینکه این عدد ساده بشه و همه رو ساده میکنیم، یعنی این مقادیر عددی رو هم ساده میکنیم و همه رو ضرب در 15 میکنم. خب اگر این کار رو انجام بدیم میشود منهای 21,000. یه منفی هم توی همش ضرب بکنیم که این منها اینجا هم از بین بره. پس همه رو توی یه منهای 15 ضرب میکنم و این مقادیر عددی رو هم حساب میکنم دیگه. خب اگر این کار رو انجام بدیم میشود 217,500 مساوی با P منهای 1.2 PX و به اضافه 2 تا PZ. این یه رابطه مفید برای ما. خب این مال نقطه A. بریم سراغ نقطه B. برای نقطه B هم به همین ترتیب عمل میکنم. نقطه B تنشش بوده منهای 29,000، پس میذارم منهای 29,000 مساویه با خب نقطه B هم به خاطر نیروی P تحت فشار قرار میگیره، منهای P تقسیم بر 3 ضرب در 5. به خاطر MZ نقطه B تحت فشار قرار میگیره باز هم، پس به اضافه با خاطر MZ تحت فشار قرار میگیره، پس منهای با تنش رو فشاری در نظر میگیریم میشه MX P ضرب در فاصلش تا محور Z ها 2.5 هست ضرب در مومان اینرسی 1/12، مخرج هم میشه 3 ضرب در 5 به توان 3 و نقطه B به خاطر MX تحت فشار قرار میگیره باز هم، پس منهای با PZ ضرب در فاصلهش 1.5 هست تا محور X ها. مومان اینرسی رو هم جایگذاری میکنیم 12 تقسیم بر 5 ضرب در 3 به توان 3. میبینیم که از لحاظ مقداری خیلی شبیه مقادیر آ هست، سمت راست تساوی. خب برای نقطه B هم به همین ترتیب عمل میکنم، یعنی همه رو ضرب در منهای 15 میکنم تا این مخرج ساده بشه و مقادیر عددی رو هم حساب میکنم. خب اگر این کار رو انجام بدیم میشود 435,000 مساوی با P به اضافه 1.2 PX به اضافه 2 PZ. این هم یک رابطه. پس یه رابطه برای A داریم، یه رابطه هم برای B پیدا کردیم. حالا میریم سراغ نقطه C. برای نقطه C هم به همین ترتیب. برای نقطه C تنش رو داریم منهای 5,800، پس میذارم منهای 5,800 مساویه با خب مقدار تنش فشاری دارم P به A 3 ضرب در 5. خب نقطه C به خاطر MZ تحت فشار قرار میگیره، پس منهای با
MZ هم مقدارش بوده PX ضرب در 2.5 ضرب در 12 3 ضرب در 5 به توان 3. به خاطر MX تحت کشش قرار میگیره، پس به اضافه با مقدار MX رو هم داشتیم PZ ضرب در 1.5 ضرب در 12 تقسیم بر 5 ضرب در 3 به توان 3. مقادیر مشابه قسمت‌های بالایی هستن، فقط از لحاظ علامت با هم ممکنه که متفاوت باشن، به خاطر اینکه این خمش ها بعضی هاشون برای نقاط مثبت هستن و بعضی هاشون منفی هستن. خب مجدد برای نقطه C هم به همین ترتیب عمل میکنم، یعنی همه رو ضرب در منهای با 15 میکنم و اعداد ثابت رو حساب میکنم. مقادیر میشه سمت چپ تساوی میشه 87,000 برابر با P به اضافه 1.2 PX منهای با 2 تا PZ. خب این هم یک رابطه. حالا برای اینکه از این سه تا رابطه ما بایستی مقادیر P، X و Z رو به دست بیاریم. خب میام از این رابطه یه P فاکتور میگیرم. پس یه P از این رابطه فاکتور بگیریم میشود 217,500 مساوی با P در 1 منهای با 1.2 X 1.2 X به اضافه با 2Z. این مال این رابطه. از رابطه پایین هم، از رابطه دوم هم به همین ترتیب 435,000 سمت چپش هست، 435,000 مساوی و از سمت راستش یه P فاکتور بگیریم. P به اضافه 1 به اضافه با 1.2 X به اضافه با 2Z. برای آخرین رابطه هم به همین ترتیب سمت چپش 87,000 بوده، 87,000 مساوی با یه P فاکتور میگیریم 1 به اضافه 1.2 X منهای 2Z. خب حالا از این سه تا رابطه بایستی بیایم و مقادیر P، X و Z رو به دست بیاریم. خب برای این کار میام و مثلا میام این رابطه دوم رو به رابطه اول تقسیم میکنم. میخوام P ها ساده بشه. اگر تقسیم بکنیم رابطه دوم به رابطه اول، چیزی که به دست میاد به این شکل هست، میشه 1 به اضافه 1.2 X به اضافه 2Z تقسیم بر 1 منهای 1.2 X به اضافه 2Z مساوی با 5. اگر رابطه دوم رو به رابطه اول تقسیم مساوی با 2 43,500 تقسیم بر 435,000 تقسیم بر 217,500. خب این رابطه مساوی با 2 میشه و میتونیم بیایم و این رابطه رو ساده ترش بکنیم، یعنی ادامه بدم این رابطه رو ادامه بدم. میشه 1 به اضافه 1.2 X به اضافه 2Z مساوی با 2 منهای 2.4 X به اضافه با 4Z. خب ساده ترش بکنیم رابطه رو. اگر رابطه رو ساده ترش بکنیم همه اعداد رو با هم ساده بکنیم، 1.2 X و منهای 2.4 رو با هم ساده بکنیم و Z رو هم به همین ترتیب. عبارتی که به دست میاد میشه 3.6 X منهای 2Z مساوی با 1. خب یه رابطه اینجا به دست اومد. برای قسمت دوم هم به همین ترتیب، یعنی میام و رابطه بالا، رابطه دوم رو به رابطه سوم تقسیم میکنم. میشه 1 به اضافه 1.2 X به اضافه 2Z تقسیم بر 1 به اضافه 1.2 X منهای 2Z. این مساویه با 5 میشه. 435,000 تقسیم بر 87,000 عدد 5 رو به ما میده. خب میتونم دوباره این عبارت رو طرفین وسطین بکنم. میشه 1 به اضافه 1.2 X به اضافه 2Z مساوی با 5 به اضافه با 6X منهای 10Z. خب دوباره این رو اگر سادش بکنیم، عبارتی که به دست میاد به این شکل هست 4.8 X منهای 12Z مساوی با منهای 4. این هم یه عبارت.
خب میتونیم از این رابطه مقدار z رو، از این رابطه پایین مقدار z رو به دست بیاریم. اگر مقدار z رو به دست بیاریم z میشود 4.8 x به اضافه 4 تقسیم بر 12. خب حالا مقدار z رو توی رابطه بالا جایگذاری میکنیم. عبارتی که به دست میاد به چه شکلی هست؟ به دست میاد 3 و پس اینجا جایگذاری در رابطه بالا انجام شده، میشه 3.6 x منهای 2 ضرب در z دیگه، یعنی 2 با 12 ساده میشه 6 عملا میشه 4.8 میشه 4.8 x تقسیم بر 6 منهای با 4 تقسیم بر 6 z مساوی با 1. خب میتونیم همه رو توی یه دونه 6 ضرب کنیم، میشود 21.6 منهای با 4 21.6 x منهای 4.8 x و اینجا دیگه z نداریم، در یه دونه z ضرب شد 4 منهای با 4 مساوی با 6 منهای با 4 مساوی با 6. خب 21.6 منهای 4.8 می شود 21.6 منهای 4.8 میشه 16.8 x برابر با 2. 16.8 x برابر با 10 برابر با 10. 4 رفت سمت دیگه تساوی برابر با 10. پس x می شود 10 تقسیم بر 16.8. مقدار x رو اگه حساب کنیم 10 تقسیم بر 16.8 میشه ممیز 595 اینچ. این میشه مقدار x. حالا میتونیم مقدار x رو بیایم و جایگذاری کنیم توی یکی از این عبارت ها، مثلا توی این عبارت، و مقدار z رو به دست بیاریم. مقدار z به دست میاد ممیز 50.700. پس با جایگذاری از این طرف مقدار z به دست میاد. حالا مقدار x و z رو داریم، میتونیم برگردیم عقب و توی یکی از این عبارت ها جایگذاری بکنیم و مقدار p رو به دست بیاریم. مقدار p رو هم اگر حساب بکنیم میشه تقریبا 152,000 پوند. پس مقدار p هم به دست اومد. مقدار p به دست اومد. نقطه اثر p هم که x و y رو، x و z رو عملا لازم داشتیم اینجا به دست آوردیم. پس x به دست اومد، z هم به دست اومد. اینجوری نقطه اثر و p به دست میاد. خب این مال قسمت الف و قسمت ب. قسمت C، قسمت C میگه که حالا کرنش رو اون پشت حساب کنید توی نقطه D. توی نقطه D اگر نگاه بکنید، خب به خاطر نیرو تحت فشار قرار میگیره، به خاطر mx تحت کشش قرار میگیره، به خاطر mz هم تحت کشش قرار میگیره. پس من اگر بخوام نقطه D رو اسم گذاری بکنم و تنش رو حساب بکنم، سیگما برای نقطه D میشود منهای P به A به اضافه با همین 1.2 دیگه، چون ضرایب که ثابت بوده، فقط به کششی و فشارش فرق میکرده. پس به اضافه با بذار تو یه مرتبه جایگذاریش بکنم. منهای B تقسیم منهای P تقسیم P رو هم داریم، پس P رو هم یه باره جایگذاری بکنم. مقدار P رو داشتیم 152,000 به دست اومده بود، میشه منهای 152,000 تقسیم بر 3 ضرب در 5 به اضافه با. خب mz چقدر هست؟ mz رو داشتیم مقدارش رو P ضرب در x. خب پس به اضافه با P رو داریم 152,000 ضرب در، حالا دیگه x رو هم به دست آوردیم، x شد ممیز 595,000 ممیز 595,000. این m ضرب در فاصلش که
MZ فاصلش تا نقطه D این فاصله میشه 2.5 اینچ نصف 5 اینچ. پس ضرب در 2.5 تقسیم بر آی مومان اینرسی 1/12 3 ضرب در 5 به توان 3 به اضافه با به خاطر MY هم MZ هم تحت کشش قرار میگیره. مقدار MZ میشه 152,000 ضرب در فاصلش که مقدار Z رو به دست آوردیم ممیز 5700 این M مون ضرب در C مونم که 1.5 ضرب در 1/12 5 ضرب در 3 به توان 3. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. اگر این مقدار رو حساب کنیم سیگمای دی میشود تقریبا 8593 PSI. خب مدول الاسیسته رو توی صورت سوال داشتیم 29000 PSI. پس میتونیم کرنش رو برای نقطه دی پیدا کنیم. کرنش میشه 8593 تقسیم بر 29000. از قانون هوک استفاده میکنیم. مقدار کرنش تقریبا میشه 296 میکرون. این هم مقدار کرنش برای نقطه دی.